با یک ویدیو دیگه از کانال دلتا مدیا در خدمت شما عزیزان هستیم. واکنش جنجالی نیوشا ذیغمی به درگذشت اکبر خرمدین، پدر بابک خرمدین. اگر علاقه من به دیدن این ویدیو و جزئیات بیشترش هستید، لطفاً از همینجا روی کلمه سابسکرایب کلیک کنید و زنگوله را فشار بدید تا زودتر از بقیه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. نیوشا ذیغمی بازیگر مشهور سینما و تلویزیون در واکنش به خبر فوت اکبر خرمدین قاتل زنجیره‌ای که بابک خرمدین فرزندش رو به قتل رسونده بود این چنین گفت: خدایا خیلی ازت ممنونم، این کابوس رو از روی زمین برداشتی. اما اکبر خرمدین که بود و چرا اعدام نشد و به مجازات خودش نرسید؟ پرونده قتل و مصلح کردن سه عضو خانواده با رضایت خواهرزاده های اکبر خرمدین وارد مرحله تازه‌ای شده بود. اکبر خرمدین بنابر قوانین جمهوری اسلامی از مجازات قصاص جان سالم به در برده بود و فقط از جنبه عمومی جرم محاکمه می شد که می تونست براش 10 سال زندان در پی داشته باشه. خواهرزاده اکبر خرمدین که خواهر داماد او محسوب میشد، در مصاحبه با روزنامه همشهری خبر اعلام رضایت خودش را داده بود و گفته بود: ما از قصاص داییم گذشتیم، اما درخواست کردیم که به حبس محکوم بشه و هرگز روی آزادی را نبینه. این در حالیه که قوانین فعلی جمهوری اسلامی در پرونده های قتل، اولیای دم میتونن درخواست قصاص یا دیه کرده باشن و یا رضایت کامل خودشون رو اعلام کنن و نقشی در تعیین حکم دادگاه در جنبه عمومی جرم را ندارن. خواهر فرامرز گفت به همراه 2 برادرش برای مدتی پیش به دادسرای جنایی تهران رفتند و اعلام کردند که از قصاص داییشون گذشت کردند. به این ترتیب پرونده قتل اکبر خرمدین شامل قتل و مصلح کردن 2 فرزندش به نام‌های بابک و آرزو خرمدین و دامادش در اسفند سال 90 تا اردیبهشت سال جاری با رضایت خواهرزاده‌هاش و به دلیل قوانین جمهوری اسلامی درباره قصاص وارد مرحله تازه‌ای شده بود. مهمترین پیامد اقدام خواهرزاده‌های اکبر خرمدین در گذشت از قصاص شامل در بودن عامل دست کم 3 قتل از حد اکثر مجازات پیشبینی شده در قوانین قضایی بود، چرا که بنابر این قوانین اکبر خرمدین در مورد 2 قتل دیگه، یعنی قتل و مصلح کردن فرزنداش بابک و آرزو خرمدین، خودش اولیای دم محسوب می شده و با مجازات قصاص مواجه نمی شد. پرونده قتل‌های سریالی اکبر خرمدین که با مشارکت همسرش انجام شده بود و پس از فاش اون و پیدا شدن تکه‌های مصلح شدن 1 مرد در سطل زباله فاز 3 شهرک اکباتان، با گذشت کمتر از 1 روز مشخص شد که این پیکر مصلح شده متعلق به بابک خرمدین که کارگردان 47 ساله بود و پدرش اکبر خرمدین و مادرش به عنوان عامل قتل بازداشت شدند. 3 روز بعد اکبر خرمدین در جلسه بازپرسی درباره قتل پسر و دختر و دامادش گفته بود از این جنایت ها عذاب وجدان نداره و گفته بود کابوسی به سراغم نمیاد چون اصلا احساس گناه نمی کنم. کسانی رو کشتم که فساد اخلاقی بالایی داشتند. در جریان این پرونده 2 بار اتهام غیر رسمی تجاوز اکبر خرمدین به دخترش آرزو مطرح شد. بار اول از سوی یکی از دوستان آرزو و بار دوم در فایل صوتی که مادر آرزو خرمدین از زندان منتشر کرد. با این حال بسیاری از مقامات گفتند که دوست آرزو هرگز حاضر نشد با مراجعه به دادسرا این ادعا را طرح کنه و مادرش پس از احضار درباره محتوای فایل صوتی همه ادعاش در فایل صوتی را تکذیب کرده بود. خواهر فرامرز در مصاحبه ایم اعلام کرده بود و گفته بود برادرم فرامرز شوهر آرزو خرمدین از 14 اسفند سال 90 برای گفتگو با داییم اکبر خرمدین به خونه اونا رفت و گم شد. او با همسرش آرزو اختلافات شدیدی داشت و آرزو مدتی می شد که قهر کرده بود و به خونه پدرش رفته بود. خواهر فرامرز گفت از شب 14 اسفند سال 90 که فرامرز گم شد، پدر و برادرم مدام به اداره آگاهی می رفتند و پیگیر پرونده برادرم فرامرز بودند.
ما به خانواده داییم مشکوک بودیم، اما چون فامیل بودیم نمیتونستیم شکایت کنیم. تا اینکه سال 95 پدرم یه روز برای پیگیری پرونده گم شدن برادرم به دادگاه رفت و ظهر که برگشت حسابی عرق کرده بود و حتی نمیتونست بگه که چه جوابی بهش دادن و ناگهان سکته کرد و بعدش هم فوت کرد. خواهر فرامرز گفت پرونده قتل برادرش طی 10 سال گذشته به نتیجه نرسید تا اینکه داییم اکبر خرم‌دین به جرم قتل پسرش دستگیر شد و اعتراف کرد که سالهای قبل برادرم فرامرز رو هم به قتل رسونده. خواهرزاده اکبر خرم‌دین گفت با مرگ پدرم مادرم ولیدم به شمار میاد، اما حالش خوب نیست. از طرفی مدتی قبل دختر داییم پیام داد و گفت که پدرش در زندان حالش خوب نیست و خواست که حلالش کنیم. اکبر خرم‌دین سرطان پیشرفته داشت و مدتی قبل هم در زندان مبتلا به ویروس شده بود و در بیمارستان بستری شده بود. خواهرزاده اکبر خرم‌دین گفت همین حال بد داییم بود که باعث شد من و دو برادرم به دادسرا بریم و اعلام کنیم که از قصاص داییمون گذشتیم. او همچنین گفت قرار پزشکی قانونی در گزارشی مشخص کنه که آیا مادرم با توجه به حال بدی که داره میتونه با عنوان ولی دم درخواستش رو اعلام کنه یا نه، و در صورتی که مادرم هم از قصاص گذشت کنه داییم قصاص نخواهد شد. در صورتی که مطابق نظریه پزشکی قانونی مادر فرامرز قادر بود رضایت خودش از برادرش اکبر خرم‌دین رو ثبت کنه، اکبر خرم‌دین با وجود انجام 3 قتل از قصاص جان سالم به در برده بود و در غیر این صورت تصمیم گیری درباره سرنوشت او مطابق ماده 356 قانون مجازات اسلامی پس از استیضان از رهبر با رئیس قوه قضاییه خواهد بود. اما شگرد اکبر خرم‌دین برای کشتن اعضای خانوادش چی بود؟ اکبر خرم‌دین از کسانی که نقشه قتل اونا رو کشیده بود، مثل پسر و دختر و دامادش، هر کدوم اونها رو که میخواست بکشه اول اونا رو به خونهش دعوت میکرد و یا ازشون خوب پذیرایی میکرد و غذایی که دوست داشتن و به همسرش میگفت براشون درست کنه و داروی بیهوشی میریخت توی اون غذا و خب وقتی که اونو میخوردن متاسفانه بیهوش میشدن و هوشیاریشون رو از دست میدادن و اکبر خرم‌دین هم تا میتونست با ضربات چاقو بهشون حمله میکرد و در نهایت اونا رو سلاخی میکرد. اکبر خرم‌دین این شیطان بزرگ و شیطان پلید قبل از مرگش در اعترافاتش گفته بود مثلا بابک خیلی آبگوشت دوست داشت و به همسرم گفتم براش آبگوشت درست کن و بعدش هم گفتم توی کاسهش وقتی آبگوشت ریختی به اندازه خیلی زیاد داروی بیهوش کننده بریز و اونم ریخت و بابک وقتی که خورد بیهوش شد، اما اونقدر هوشیاریشو از دست نداده بود. منم بهش حمله کردم و خلاصه بقیهشو که دیگه خودتون میدونید. دوستان عزیز لطفاً در قسمت کامنت ها برامون بنویسید که آیا به نظر شما اکبر خرم‌دین حقش بود که انقدر بی سر و صدا آروم بمیره، یا اینکه باید اونو مجازات میکردن و یا اینکه باید اعضای بدنش رو تیکه تیکه میکردن، همون بلایی که خودش سر بچه هاش آورده بود. لطفاً نظراتتون رو در قسمت کامنت ها بنویسید و لطفاً لینک این ویدیو رو در فیسبوک در گروه های ایرانیان مقیم کشورهای مختلف لطفاً شیر کنید و لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.